گیاه ماریتیقال یا خار مریم گیاهی یک ساله هست. همطور که میبینین اکثریتش گلاش دیگه تبدیل به بذر شده. اینها بذر هستش که روی سر این گیاه ما هست و این بذرها یک چتر بسیار زیبا پشتش داره، که این چتری که پشت سر این گیاه هست، اگر بتونین این رو زوم کنین و نشونش بدین، این چتر وقتی که باد میاد این رو میتونه تا 1 کیلومتر 2 کیلومتر این بذر رو همراه خودش ببره و حمل میکنه، میبره و سمت دیگه این سبز میشه. این گیاه لازم نیست که کاملا زیر خاک بشه، همین که روی زمین بیفته و یه مقداری آب بهش برسه خودش رو سبز میکنه. زمان کشت این گیاه توی پاییز هست، این رو توی پاییز کشت میکنن، زمستون رو به خیلی راحت میگذرونه و این رو باید در فاصله یه 60 در 60 یا 40 در 60 کشت بکنن، چون که گیاهش بسیار بزرگ میشه، محوطه را کاملا به خودش اختصاص میده. ارتفاع این گیاه به 2-10 تا میرسه اینجا، به خاطر اون خشکسالی که بوده کوتاه قرار گرفته این گیاه و زیاد رشد نکرده. این گیاه اون قسمتیش که دارو ازش ساخته میشه بذرش هست و ماده مؤثره در داخل بذرش قرار داره و از بذر این گیاه داروی لیور گل رو ساختن که برای کبد های چرب و کبد هایی که دچار مشکل شده، نارسایی داره یا هپاتیت داره، از این گیاه از بذرش استفاده میکنن. این گیاه در هر جریب 200 کیلو بذر میده، بذرش بسیار کم هست ولی خواص دارویی که داره برای کبد بسیار مفیده. همونطور که این کبد رو گیاه درمان میکنه، کبد زمین هم به نوعی هست و زمین رو از لحاظ اون خصوصیاتی که داره به قول کشاورز ها حال میاره برای کشاورزی که بتونه برای محصول بعدی که توش کشت میشه آماده بکنه. شما وقتی که این گیاه رو کشت میکنین برای محصول بعدیتون احتیاج به کود کمتری دارین به زمین بدین، پس در نتیجه برای زراعتتون هم بسیار مفید هست. گیاهان داروی همون جور که استفاده میشن برای بدن، برای زمین هم میتونین استفاده کنین، برای بحث اون غنی سازی خود زمین هم استفاده کنین و خواص زمین رو هم تقویت میکنن. گیاه ماریتیقال یکی از خصوصیاتش این رو. این گل بنفش این گیاه خاصیت دارویی داره و شما همطور که میبینین این مزرعه اکثریتش گلاش بنفشه. این سفیدایی که میبینین اینها گل باز شده، یه گرزی سر داره که این گرز باز میشه و بذر آزاد میشه و با اون چتری که روی سر داره با باد پرواز میکنه و میره. این گیاه اسمش ماریتیقال و خار مریمه. حالا اسم ایرانیش بهش میگن خار مریم، اسم خارجیش ماریتیقاله. به این دلیل به این میگن خار مریم، شما وقتی که از اون برگ، ساقه، گل همه اینها رو نگاه بکنین تمامش پر تیغه و تیغای بسیار وحشتناکی داره. این گیاه رو نمیتونن با دست برداشت کنن، حتما باید با ماشین آلات برداشت بشه. با ماشین های مکانیزه کمباین میاد برداشت میشه، تغییر تحولاتی توی اون کمباین های برداشت گندم داده میشه تا بتونن این رو بچینن، چون که جو گندم گیاهایی هستن که کاملا خوش میشه و اون برداشت میکنه، این گیاه چون که تر هست توی کمباین گیر میکنه، برای همین باید تغییر تحولات داخل کمباین داده بشه تا بتونه این گیاه رو برداشت بکنه. این گیاه بعد از برداشت یه چند تا الک میخوره که بذرش آماده میشه برای بسته‌بندی و بعد اون به شرکت‌های داروسازی داده میشه که یا روغن این گیاه رو استخراج میکنن یا خود اون بذر رو به صورت پودر در میارن و داخل قرصاشون مصرف میکنن، یا این رو عصاره کشی میکنن و عصاره یه در واقع نرم اون رو استفاده میکنن برای داروی لیورگولش.